به قول جک شواگر، تازه کارها به سود فکر میکنن، اما حرفه‌ای‌ها اول به مدیریت ضرر فکر میکنن. درود و عرض ادب خدمت دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف تریتاب خیلی خوش اومدین. امروز دوشنبه 6 جولای 2026 هست و اولین روز هفته. ما میخوایم که معاملات امروزمون رو با شما به اشتراک بذاریم. معاملات که البته نه دیگه چالش تک معامله ضررده شده، اصلا کلا ما سعی میکنیم که بر مبنای یه معامله یعنی تک معامله وارد بازار بشیم. ثبت میکنیم، بهترین ستاپ رو پیدا میکنیم و وارد اون بهترین ستاپ میشیم که حالا دیگه اگر اون بهترین ستاپ استاپ خورد دیگه خورده‌ای به خودمون نتونیم بگیریم. بریم ببینیم که بازار امروز چجوری حرکت کرده. امروز اخبار اقتصادی شاخص مدیران خرید ISM رو داریم، PMI، که حالا تو پیش بینی ها انتظار میره که یه مقدار کمتر از قبل بشه، که اگه کمتر از قبل بشه به ضرر دلار و به ضرر شاخص ها خواهد شد. ولی اخبار رو ما فقط در حد اینکه همون عددش رو بدونیم که چجوری منتشر میشه در نظر میگیریم و بیشتر کار خودمون رو انجام میدیم و نقاط مهمی که مد نظرمون هست حضورتون عرض شود که اخبار نیم ساعت بعد از اینکه بازار باز میشه منتشر میشه، یعنی ساعت 5 به وقت بروکر میشه 5:30 خودمون. بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده امروز و چجوری میتونیم کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشید. خب حضورتون عرض شود که میبینید که اخبار امروز اخبار PMI ISM هست و طبق پیش بینی ها یه مقدار خیلی جزئی احتمالش هست که کمتر، یعنی پیش بینی شده که کمتر باشه و اخبار خاص اقتصادی نداریم. بریم چارت و بازار رو بررسی بکنیم. بله خدمت شما عرض شود که توی روزانه میبینید که قیمت امروز نزولی هست و آخرین کندلی که جمعه بسته شد، جمعه خب بانک هالیدی بود، منم معامله‌ای نداشتم و میبینید یه کندل دوجی خیلی بلا تکلیفی هستش که فشار فروش بالایی هم درسته که سعودیه ولی فشار فروشش بسیار زیاد بوده. بریم یه کندل هفتگی رو ببینیم. بله کندل هفتگی پر قدرت و بسیار قوی بسته شده سعودی و این احتمال داره که بخواد حالا نوید این رو بده که توی بلند مدت سعودی باشیم، که اکثر مواقع توی شاخص‌ها می‌بینید دیگه اکثرا سعودی هست، یعنی روند شاخص‌ها ذاتش سعودی هست. ولی خب یه این بالانس خیلی ریزی داره اینجا که تو هفتگی میتونه که بیاد پایین و به این کندل 2 هفته قبل برسه سقفش و بالانس بکنه و بخواد بره بالا که حدوداً 52675 تقریبا هستش. حالا بررسیش میکنیم. توی تایم روزانه هم میبینید که قیمت بعد از باز شدن صعود کرد ولی نتونست به سقف هفته قبل و روز آخر هفته قبل که جمعه هست برسه و خیلی سریع نزول کرد. این به خاطر همون این بالانس هست فکر میکنم. این بالانس فکر میکنم اینجا باشه. بله این مال کندل 2 هفته پیش هست، یعنی سقف کندل 2 هفته پیش هست. هفته پیش نه، یعنی هفته قبلش که احتمال داره بخواد به اینجا برسه. ما حالا باید بررسی بکنیم ببینیم که توی تایم کوتاه مدت چه حرکت‌هایی میکنه و ما چجوری میتونیم که همراهش بشیم. داره به کف روز میرسه، یعنی به کف روز قبل، یعنی جمعه هفته پیش میرسه، همین جمعه‌ای که گذشت. و بریم ببینیم که توی تایم 4 ساعته چی داریم. حالا تو تایم روزانه دیدید دیگه، حالا سقف و کف روز قبل رو من مشخص کردم که مهمترین نقاط تایم روزانه‌مون هست. این کندل با اینکه خیلی پرقدرت بسته شده ولی این بالانس یعنی FVG نداره، چون کندل قبلش رو اگه توجه بفرمایید خیلی پرقدرت تا همین بالا اومده، بعد ریزش کرده دوباره رفته، حالا تا یه مقدار که از سقفش گذر کرده حضورتون عرض شود که بسته شده و این بالانسی نداره که بخوایم بگیم که مثلا FVG داره. اینجا FVG نداره این کندل با همه این که اینقدر پرقدرت بسته شده. بریم تایم 4 ساعتمون رو بررسی بکنیم. خب تایم 4 ساعت من مشخص کردم منشأ حرکتی که این لگ رو تشکیل داده، این منشأ حرکت هست و الان لگ مهمی که تو 4 ساعته دارم اینجا هست.
که 50% حدوداً این نقطه میشه. باید ببینیم که آیا میخواد حمله بکنه به 50%. یه روند نزولی داره به ما نشون میده دیگه. سقف پایینتر زده، احتمالاً الان میرسه این کف رو هم میزنه، میشه کف پایینتر و تو 4 ساعته خب سقف و کف پایینتر اگر که سریع بر نگرده بالا احتمال داره که بخواد به نزولش ادامه بده و حالا نقدینگی هایی که داره رو بخواد بگیره دیگه. ولی در مجموع فعلا توی این رنج هستیم. الان این کف رو که بزنه اینجا یه رنج تشکیل داده دیگه تو 4 ساعته. بعد ببینیم که تا کجا میخواد بیاد پایین. بریم تایم 1 ساعت همون رو ببینیم. بازار حدوداً 1 ربع دیگه باز میشه. بله اینجا یه مقدار واضح‌تر هست. خب عرضم به حضور شما که آخرین لگی که من داشتم، خب من جمعه معامله نکردم دیگه. جمعه میبینید که یک رنجی زد، یعنی از اینجا یه لگ درست کرد، لگ سعودی که یه اوردر بلاک داشت. این اوردر بلاکش نتونست نگه داره، نزول کرد و لگ آخری که من داشتم این لگ بود که الان این لگ مهمترین لگ ما هست که هنوز کفش شکسته نشده. البته هنوز کفش شکسته نشده و البته بخواید اینجا حساب بکنید ببینید اینجا یک رنجی بوده که نکنید اینجا یه اف جی داشتیم، این کندل نزولی نتونسته بره پایین، اومده بالا به این اف جی رسیده و یه حالت رنج، یعنی سقف بالاتری زده از کندل قبلش و اومده دوباره کف پایینتر زده. میشه اینو یک لگ کوچیک تو تایم پایینتر در نظر گرفت، یعنی لگ مهم در نظر گرفت که اینجا سقف شکسته شد توسط این و رفت بالا. ولی توی 1 ساعته لگ مهم ما اینه، یعنی الان ما توی این رنج هستیم که سقف و کفش برای ما مهمه. اگر این کف بشکنه به حضورتون عرض شود که اینجا یه گره مهم داریم که میتونه تاثیرگذار باشه، یعنی احتمال داره که تا اینجاها بخواد بیاد پایین. حالا همه خطایی که من میکشم کج میشه دیگه. اینجا هستش که میتونه اگر بیاد تا اینجاها بیاد به این گره برسه و دوباره مثلا بخواد بره بالا. ولی در حال حاضر لگی مهمی که دارم الان مشخصش میکنم تو 1 ساعته. من این سقف رو مشخص میکنم تو 1 ساعته و این هم کف، یعنی این لگ مهم من هست که هنوز کفش نخورده و توی این رنج قرار داریم الان. که خدمت شما عرض شود که اینجا الان چند تا گره داریم که اینا میتونن مهم باشن. FVG نداریم تو تایم 1 ساعته ولی گره های مهمی داریم که باید ببینیم که آیا میخواد بیاد بالا. اگه بیاد بالا اینجاها میتونه ریاکت بده دیگه، این نقاط میتونه ریاکت بده که قیمت رو پرت بکنه به سمت پایین. خب 1 ساعتمون رو هم بررسی کردیم. میریم تایم 15 دقیقه. من تایم 15 دقیقه مشخص کردم، سقف روزم رو مشخص کردم، کف روز آخرین کفی که ساخته بود کف جمعه رو مشخص کردم چون نزدیک شده بود بهش و الان این لگ برای من مهمه تو 15 دقیقه که اینجا یه دونه FVG داره که باید ببینیم که این کندل چطور بسته میشه تا 10 دقیقه دیگه که دقیقا همون بازار هم باز میشه دیگه، که باید ببینیم به این FVG چه ریاکتی میده. باید ببینیم پرتش میکنه به سمت پایین. اگر بیاد پایین که احتمال میدم بیاد، میخوریم به این FVG اینجا که من مشخص کردم. این FVG و اوردر بلاک اینجا هست. من از این گره مشخصش کردم چون گره مهمی داریم اینجا و FVG، یعنی احتمال داره که بخواد بیاد اینجا، حالا تا اینجاها برسه بعد بخواد بره بالا. چون الان نقدینگی اینجاها نکنید چقدر نقدینگی درست کرده، اینا همشون نقدینگی یعنی بالا و قیمت اگرم بخواد بریزه همیشه تمایل داره که بیاد نقدینگی ها رو جمع کنه بعد بیاد بریزه، یه همچین مدلی. یعنی بیاد اینجا این نقدینگی رو برداره توسط این نقدینگی بره این نقدینگی ها رو برداره و توسط این نقدینگی ها زور جمع کنه بره این پایین رو برداره، که حالا باید ببینیم که چطور حرکت میکنه بازار، اصلا چجوری میخواد بره، اخبار چجوری منتشر میخواد بشه دیگه باید ببینیم. البته اینجا هم یه FVG داریم، احتمال داره که اگر بخواد حمله کنه به بالا بیاد به این FVG برسه و بیاد پایین یا که اصلا کلا بره بالا دیگه. خب نقاط تایم 15 دقیقه‌مون رو هم مشخص کردیم. من زیر این کف وارد فروش نمیشم به خاطر این نقطه مهم
وقت صبر میکنم ببینم که چیکار میخواد بکنه. ولی در حال حاضر این لگ برای ما مهمه. حالا بریم تو 5 دقیقه خیلی واضح‌تر میتونیم ببینیمش. بله من تو 5 دقیقه مشخص کردم. حالا میبینید یه کانال ساخته اینجا. این کانالی که ساخته بالاش کلا نقدینگیه دیگه. اینجا همه نقدینگیه. این همون لگ مهم من هست که تو 15 دقیقه مشخص کردم که تو 5 دقیقه به شدت مهم هست. این سقف مهمیه که سقف‌های مساوی تشکیل داده که این نقدینگی این بالا داره. میتونه از همینجا پرتش کنه به سمت پایین. اوردر بلاک داره، مگه اینکه خیلی پرقدرت بخواد اینجا بشکنتش که ما اگر پرقدرت بشکنه میتونیم که از اینجا وارد بشیم از همین سقف. بعد ببینیم چجوری کندل سازی میکنه دیگه. کندلا به ما میگن که قضیه از چه قراره. الان نقطه مهمی که داریم این FVG اینجاست که میتونه تعیین کننده باشه. کف روز که دیگه الان همینجا شد که با کف جمعه الان همپوشانی داره. سقف روز هم مشخص کردم و این نقطه. این همون FVG که تو تایم 15 دقیقه هم مشخص کردم که تو تایم 5 دقیقه هم 2 تا FVG با هم ادغام شده دیگه. 2 تا FVG رو من با هم ادغام کردم. دقیقاً این سطح پر از نقدینگی رو برای ما به وجود آورده. الان در حال حاضر ناکنید نقدینگی‌های سقف زده شده، اومده نقدینگی پایین هم زده شده. حتی الان داره حمله میکنه به این نقدینگی و من فکر میکنم که بخواد بیاد این نقدینگی رو برداره بعد بیاد بالا. من یه همچین سناریویی در نظر دارم. میتونه هم با باز شدن بازار بیاد اصلا این بالا بعد بخواد بیاد پایین. بعد ببینیم، چون اینجا یه دونه بازدارندگی داره دیگه. این FVG هست، اینجا یه بازدارندگی داره، اینجا یه بازدارندگی داره. بعد ببینیم که چطور میخواد حرکت بکنه. احتمال داره بکشونتش تا تایم اخبار، چون نیم ساعت بعدش هم هست. تو تایم مثلا بعد از اینکه اخبار منتشر بشه حرکت اصلیه رو بکنه. ما حالا صبر میکنیم ببینیم که اون سیگنال اصلیه رو به ما میده. ما با باز شدن بازار دیگه اونقدر سریع وارد نمیشیم، وای میسیم ببینیم که اون نقاط مهمی که مشخص کردیم که الان در حال حاضر این نقطه و این نقطه برای من نقاط مهمی هست. من با شکست این کف وارد نمیشم، حتی تا اینجام بریزه من وارد نمیشم اصلا، به خاطر اینکه خطرناکه. از هر لحظه از همین جاها میتونه بکنه بره بالا. اینجا FVG داریم. اگر اینجا به من سیگنال درست بده من برای خرید وارد میشم از این نقطه، به خاطر اینکه آره تا اینجا تیپی 2 من رو تقریبا میده که باید ببینیم دیگه، ببینیم که چطور حرکت میکنه. حدوداً 5 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه استاپ میکنم ویدیو رو. با باز شدن بازار مجددا در خدمتتون هستم. خب درود مجدد دوستان. حدوداً 40 ثانیه دیگه بازار باز میشه. میبینید حمله کرد به این بالا. احتمال داره پس بخواد که نقدینگی های این بالا رو برداره بعد بخواد بریزه. میتونه هم محکم بره بالا. 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. میبینید چقدر پرقدرت. اصلا شاید بکنه بره بالا کاملا. ولی ما فعلا اینجاها وارد نمیشیم به خاطر اینکه این بالانس زیادی درست کرده. پرقدرت داره میره بالا دیگه. من وای میستم ببینم که روی سقف روز چه عکس العملی میده. خب بازار 5 ثانیه دیگه باز میشه. پرقدرت، چقدر قدرتش زیاده. خب ببینیم روی سقف روز چه عکس العملی میده. خیلی اینجا این بالانس درست کرده، مگه اینکه بخواد خیلی پرقدرت بره بالا. ریسکش بالاست اینجا، من وارد نمیشم. اینجا به شدت ریسکش بالاست چون سقف تاریخی هم اینجاست. من اینجا بکشمش جلو. این هم سقف تاریخی اینجا. ریسکش به شدت بالاه، هیجان به شدت بالا اینجا. بعضی اوقات باید بشینی بازار رو فقط نگاه کنی. میبینین؟ کامل نقدینگی ها رو جمع کرد. ببینید نقدینگی هایی که اینجا بود همه رو جمع کرد. اینجا سقف های مساوی بود جمع کرد کامل. همه نقدینگی ها رو جمع کرد. میتونه الان اینجا نقدینگی درست کرد دیگه.
که باید ببینیم که چجوری میخواد حرکت کنه. ورود به خرید الان جایز نیست. وای میستیم که یه اصلاحی چیزی ازش ببینیم، دوباره نشونه بعدی رو که دیدیم اون موقع وارد میشیم. این تک معامله ضررده اینا رو از من گرفت دیگه. من الان اینجا قطعا روی سقف وارد معامله خرید شده بودم. ممکنه که بهم سودم بده، یعنی تموم میشد معامله‌ام، ولی ریسکیه دیگه. میخوام که معاملات ریسکی کلا از این چارچوب معاملاتم بره کنار. اونی که باهاش آرومم، باهاش اوکی‌ام بگیرم. الان با این اوکی نیستم. خوبه ها، ولی استرس رو میگیره آدم. ببین چون هیجانش بالاه، پایینش این بالانس داره بالا، اصلا نقطه مشخصی نیست دیگه. همینجوری یالا بریم داخله. من یالا بریم داخلی نمیخوام برم تو. اینجا معاملات ریسکی میشه. مثلا فکر کنیم من الان زیر این کف وارد فروش میشدم، چون هر لحظه از اینجا مثلا میشه از این افیجی رو بکنه دوباره بره بالا. هر لحظه از هر کدوم از این نقاط میتونه بره بالا، برای همین ریسکی میشه. درسته طبق پلنمه زیر کف یا روی سقفه، ولی ریسکیه. وقتی اینکه اصلا مشخص نمیکنه الان اینجا احتمال داره تا این کف بیاد، احتمال داره از هر کدوم از این نقاط بره بالا. خب من رو احتمالات سعی میکنم کمتر معامله کنم، اونی که دیگه احتمال خیلی قوی تری هست رو اون وارد بشم. برای همین اصلا این چالش تک معامله ضررده رو گذاشتیم که اینا فیلتر بشه دیگه. احتمالاً تا اینجاها بخواد اصلاح بکنه، شاید هم تا اینجاها مثلا بخواد شاید یه الگوی وی تشکیل بده، شاید هم اصلا بخواد بیاد پایین کامل. بستگی داره دیگه. خب ببینید تایم این کندل 15 دقیقه ببینید چقدر پرقدرت. این احتمال داره اگر این شکلی که تا اینجاها بسته بشه یه پینبار نزولی قدرتمند میشه دیگه، یعنی میتونه پرقدرت پرتش کنه به سمت پایین. میبینید؟ خب به این افیجی رسید، افیجی گردن کلفت. خب من این سقف رو حذف میکنم کامل. حالا سقف مهم من، یعنی لگ مهم من این لگه که حالا کفش مشخصه. میبینید چجوری داره میاد پایین. کندل 15 دقیقه رو نگاه کنید. الان رسید به این نقطه. در عرض 1 دقیقه میتونه این کندل دوباره به کندل سعودی تبدیل بشه. یعنی اصلا به این نباید نگاه کرد که الان این کندل اینجوری بسته، مثلا اینجوری حرکت کرده. نه، ممکنه هم هست کامل بیاد پایین. در عرض 30 ثانیه هم میتونه پرقدرت دوباره بیاد بالا. بستگی داره. میبینید چه کندل 1 ساعته ای شد. اول یه جوری کندل رو بردن بالا که خب این کندل بسته شد. با یک گپ ریز نزولی هم خدمت شما عرض شود که کندل بعدیش باز شد. این اوردر بلاک فوق معتبره، چون باعث شکست چند تا سقف شد. باید ببینیم که آیا میخواد برسه به این اوردر بلاک یا نه، یا و اینکه اگر رسید چه ریاکتی میخواد بهش بده. یه افیجی اینجا الان درست کرده، افیجی نزولی. خب داره حمله میکنه به این اوردر بلاک. ببینیم که چطور عمل میکنه. پر قدرت و پر سرعت. من روی این کندل نمیتونم وارد بشم به خاطر اینکه اینجا یه افیجی دارم. باید ببینم کندل بعدی روی این افیجی چه حرکتی میکنه. اینجا هنوز زوده برای ورود، بخاطر اینکه تازه رسید به اوردر بلاک. حالا همیشه اولش یه ریاکت به سمت بالا میده، دوباره میاد پایین، اصلا میشکنتش. و اینکه این کندل باید بسته شه. ما حالا این شرایطی که ایجاد کردیم، این چالش رو ایجاد کردیم، خیلی مواقع ممکن اصلا دیگه معامله گیرمون نیاد و اون روزو بدون معامله اصلا تعطیل بکنیم. و این دیگه فکر میکنم که یه نوع رشد به حساب میاد دیگه، چون شما همین که بتونی بازار رو ببینی
و اون ستاپ مهم تو منتظرش بمونی و وارد هر معامله‌ای نشی و اگر معامله واقعا گیرت نیامد معامله‌ای نکنی، خودش یه موفقیت به نظر من دیگه. یعنی که آدم رو خودش کنترل داره. خب این کندل میبینید چجوری بسته شد دیگه، نزولی. اولش گول زد، فکر میکنم بخواد بیاد پایین، بستگی داره دیگه. این الان میره بالا، به این افیجی میرسه، احتمال داره خیلی هم گول بزنه که میخواد بره بالا، خیلی ها اینجا بخوان وارد بشن، یا اینکه گول بزنه که میخواد بیاد پایین، خیلی ها برای فروش وارد بشن. ما صبر میکنیم، میتونه هم نرسه و از همینجا بیاد پایین دیگه. اون نشون دهنده اینه که خیلی قدرت بازار برای نزول، فشار فروش زیاده. این کندل برای من خیلی مهمه که چطور بسته بشه. همین کندلی که الان داره حرکت میکنه، اگر سعودی بسته بشه و مثلا داخل این افیجی سعودی بسته بشه دیگه، به من یه سیگنال صعود میده. خیلی دوست دارم که اگرم میخواد نزول بکنه برسه به این افیجی و تاچش بکنه و نزول بکنه، که اونجوری دیگه سیگنال قوی برای نزول به من میده. من میتونم وارد معامله فروش بشم. ببینید زورش نرسید، یه کندلی شد که تو دل کندل قبلشه، نه سقفشو زد نه کفشو. امیدوارم این کندل تاچ بکنه در ما یه سیگنالی بده، حالا یا نزول یا صعود، چون این نقطه هم میتونه صعود بکنه هم میتونه نزول بکنه. هفت دقیقه دیگه کندل 1 ساعته بسته میشه. نرسید به اون چیزی که من میخواستم، برای همین نزول کرد. حالا میتونه که بیاد اینجا رو ورداره بیاد دوباره بالا، بعد بخواد دوباره بریزه. حالا به کف رسید. میبینید الان لگ مهم شد، این کف و این سقف. این افیجی افتاد کجاش؟ دقیقا 50%ش. اینجاها چون نقاط نقدینگی زیادی داره من وارد فروش نمیشم، چون بالا هم این بالانس درست کرده، هر لحظه ممکنه از اینجا برداره بیاد بالا. ولی اگر بیاد پایین بیاد بالا به من سیگنال خرید بده، من وارد خرید میشم، یعنی آمادگیشو دارم برای خرید. میتونه هم بریزه اصلا کلا، ما دیگه کلا جا بمونیم از بازار. 4 دقیقه دیگه اخبار منتشر میشه. ببینید حرکت زیاد کرد ولی اون چیزی که دلخواه من بود نبود دیگه. ببینید رسید به فیجی و یه ریاکتی نشون داد. اینجا رو دوست دارم وارد بشم ولی وای میستم، به خاطر اینکه هم اخبار داریم هم این کندل ببینم چجوری بسته میشه. اینجا هم افیجی داریم، اینجا ممکنه یه ذره بازی بکنه بعد بخواد بره بالا. میتونم بکنه بره بالا ولی ریسکش بالاست، ریسک داره. سعی میکنم ریسکی ها رو مدیریت بکنم. الان دیگه اخبار منتشر شده تقریبا. ببینیم که چجوری منتشر شد. بله کمتر از اون چیزی که میخواستیم منتشر شد و احتمال نزولش هست. بعد ببینیم که تاثیر اخبار، البته این اخبارها زیاد تأثیری تو لحظه ندارن دیگه، توی
بلند مدت بیشتر تاثیر میذارن، و اینکه اخبارهای خیلی مهم باشن که رو نوسان لحظه‌ای هم تاثیر بذارن، رو احساسات تاثیر بذارن که اون احساسات باعث حرکت قیمت بشه. اگر نتونه الان صعود بکنه و این کف کندل قبلش رو بخواد بزنه، من ریسک میکنم این کف، من ریسک رو انجام میدم و وارد فروش میشم. برای خرید هم باید ببینم این کندل چطور بسته میشه. من وارد یک معامله فروش شدم بچه‌ها. حالا دیگه این ریسکی بودش که انجام دادیم تا ببینیم این معامله، تک معامله روزمون به چه شکل پیش میره دیگه. معامله گرفتم که باهاش راحتم. الان با این معامله راحتم، استاپم بخوره اشکالی نداره. دیگه نمیشه وارد معامله نشد. بعد دیگه تو اون دیدگاه، یعنی دیگه الان گذاشتم تو اون بهترین دیدگاه هم وارد شدم. دیگه ما بقیش دست بازاره. اگر قسمت ما باشه که بخوایم سود بکنیم سود میکنیم، اگر هم که بخواد روندی تغییر بده دیگه گاهی نمیشه جلوشو گرفت دیگه. این معامله رو باش راحتم، یعنی اوکی هم، یعنی به نظرم میتونه که برسه به تیپی 2 ما تیپی 2 رو هم میذاریم. راستی ببینیم که کندل 1 ساعته چطور بسته شد. بله پر قدرت کندل خفنی بست. یک کندلی بست که احتمالاً خیلی بخواد بیاد پایین تا این کف حداقل بیاد. الان هم مسیر شدیم، هم با کندل 1 ساعته، هم با روند بازار، هم با روند اخبار. الان همه چیز با هم پوشانی داره. ببینید چون ذات بازار شاخص ها سودیه، نزول ها رو خیلی زور میزنه بیاد، مگه اینکه دیگه خیلی به ضررش باشه. ماشاءالله بهش گفتیم بهش برخورد. خب تیپی اکونومی ما رو که رد بکنه، ما میتونیم که ریسک فری بکنیم. ببینیم این کندل چطور بسته میشه. رسیده به این نقطه مهم. هیچ پرسرعت میخواد بیاد بالا، صعودش خیلی پرسرعته. ما دیگه طبق پلنمون تا تیپی 1 نیاد حق نداریم دست بزنیم بهش. اینو باید در نظر بگیرید دیگه. بازار که بخواد حالا یا صعود بکنه یا نزول بکنه، یه تک نمیتونه بیاد پایین دیگه، مگه اینکه خیلی زورش زیاد باشه. کلا صعود نزول که الان که ماشاءالله داره خیلی پرقدرت هم میاد بالا و احتمالاً به این که اوردر بلاکی که رسیده داره صعود میکنه. باید دید ببینیم این کندل چطوری بسته میشه. ما که دیگه طبق پلان دست نمیتونیم بزنیم. محل پر قدرت برگشت بالا، خیلی قشنگ اومد اون FVG که ما مشخص کرده بودیم رو پر کرد و پر قدرت داره میاد بالا. حالا دیگه بالاخره این هم معامله بودش ما انتخاب کردیم دیگه. میتونه به راحتی بیاد استاپ ما رو بزنه. میتونه بیاد این نقدینگی ها رو اینجا جمع بکنه دیگه و احتمالش میدم که بخواد بیاد بالا. بستگی داره بهش دیگه، ببینیم چطور حرکت میکنه.
خب کندلی بستش که احتمالاً دیگه میخواد بیاد بالا و این نقدینگی‌های بالا رو بگیره. اگرم بخواد نزولم بکنه احتمالاً دیگه استاپ ما رو میزنه و نزول میکنه، مگه اینکه از همینجا بخواد بیاد پایین دوباره. باید ببینیم. حالا ما این معامله‌ای که گرفتیم رو دیگه این تیکه آخر نزولش رو گرفتیم، ببینیم که حالا این کندل چطور حرکت میکنه. بله پرقدرت، بله میریم برای استاپ خوردن دیگه. ما سعیمون رو میکنیم که بهترین معامله رو بگیریم دیگه، کاری دیگه دست ما نیست. من خواستم که معاملات ریسکی رو حذف کنم و معاملات نرمالی که باش راحتم، باش راحت بودم دیگه. حالا برگشت بالا. این هم از معامله امروز ما. تک معامله ضررده امروز ضرر شد. ما سعی خودمون رو کردیم که معامله کم ریسک رو انجام بدیم، ولی خب در صورت دیگه بازار اینجوری حرکت کرد. این هم از معامله امروز ما. خب دیدید که معامله امروز ما چجوری بود، خیلی طول کشید. ما سعی کردیم که معامله کم ریسک رو انجام بدیم و دیدید که حالا معامله اینجوری پیش رفت. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.